ضمایر بازتابنده رو میخواد باهاتون کار کنه توی جمله که حتما باید که این ضمایر آن و ایو و ضمایر مفعولی با واسطه و بی واسطه رو خوب بدونید قبل از اینکه بریم سراغ ضمایر همین منفصلتون و این لپرونون رفلشی بازتابندتر. لپرونون رفلشی کدوم ها هستن؟ me M apostrophe, te est apostrophe, ce S apostrophe, nous, vous, ce S apostrophe. برای il, elle, on شخص سوم مفرد و ایل جمع همشون چیه؟ ce و S apostrophe. همیشه این پرونون رفلشی ما با فعل‌های انعکاسی استفاده میشن، چرا که به خود اون شخصی که داره اون شخصی که داره صحبت میکنه برمیگرده. مثلا je me regarde dans le miroir، من دارم خودم رو توی آینه میبینم. je me demande si je suis bien habillée، از خودم میپرسم اگر خوب لباس پوشیدم. je me prépare، خودم رو دارم آماده میکنم، دارم آماده میشم یعنی خودم رو دارم آماده میکنم. je me suis préparée، من خودم رو آماده کردم. ne te prépare pas، خودت رو آماده نکن. خب فقط یادتون باشه که در جملات امری مثبت وقتی که دارید امر میکنید ولی از ne pas یا ne plus استفاده نمیکنید، دارید امر میکنید، این ضمایرتون تبدیل میشه به ضمایر منفصل که ضمایر منفصل رو توی این جدول براتون نوشتم. میشه moi، toi، lui برای ایل سوم شخص مفرد، elle برای ال او مؤنث و soi که برمیگرده به خود شخص، nous، vous، eux برای ایل جمع و ال برای ال جمع و دوباره soi. این ضمایر منفصلتون بعد از حرف اضافه میاد، مثلا je pense à toi، من به فکر تو هم، یا مثلا partez sans eux، بدون اونها برید. یا به تنهایی هم میتونه حتما بیاد، مثلا میگید که چی؟ qui a fait ça؟ lui، اون این کارو کرد. خب و یا بعد از ce sont و بعد از سه هم میاد. c'est toi Simon؟ non c'est moi Paul. تویی سیمون؟ نه منم پل. خب و حتما برای تاکید و تمایزم ازش استفاده میکنید. nous voyageons séparément، lui par le train، moi en autobus. فکر کنم این ضمایر منفصل رو متوجه شده باشید. بریم وقتی که میخواین که جمله رو منفی کنید حتما دقت کنید که از ضمایر me، te، ce این رفلشی باید استفاده کنید. توی جملات امری منفی از me، te، ce، nous، vous، ce استفاده میکنید. توی جملات امری مثبت از moi، toi، lui، soi، nous، vous، eux، elle، soi استفاده میکنید. و قبل از اینکه اینو تموم کنم فقط براتون توضیح بدم که وقتی که شما میخواید که ضمایر مفعولی رو استفاده کنید همیشه یادتون نره که قبل از فعلتون قرار میگیرن. je les vois، il me l'a donné. قبل از حالا چه ضمایر مفعولی با واسطتون باشه یا بی واسطه، اینا رو گفتم که قبل از فعلتون قرار میگیره. و امیدوارم که این گرامر این درس رو متوجه شده باشید و مشکلی براتون پیش نیاد. کامل روی همش من مرور کردم، روی هم ضمایر مفعولی با واسطه، بی واسطه، ضمیر ایگرگتون و ضمیر آن و ضمایر بازتابندتون و منفصلتون. میریم سراغ خود کتاب و تمرینات کتاب رو با هم دیگه حل کنیم. تمرین اول کتابتون ما رو بخش plus que parfait که با هم دیگه خوندیم. Vous êtes en voiture، imaginez la situation et complétez les phrases comme dans l'exemple.
شما با ماشینید. این موقعیت رو تصور کنید و جملاتی مثل نمونه تکمیل کنید. Si tu n'avais pas oublié de mettre de l'essence، اگر که تو فراموش نکرده بودی بنزین بزنی. Si tu n'avais pas oublié de mettre de l'essence on ne serait pas tombé en panne. اگر که تو فراموش نکرده بودی بنزین بزنی ماشینمون خراب نمیشد. یا آره دیگه، دقیقا نمیدونم فارسیه آمپن چی میشه. وقتی که شما دیگه بنزین ندارید، ماشین دیگه حرکت نمیکنه، یعنی تنبه آمپن. فارسیشو دقیقا نمیدونم چی میشه، ولی میگه که اگر که تو فراموش نکرده بودی که بنزین بزنی ماشینمون خراب نمیشد. حالا فارسیش دقیقا تنبه آمپن، خراب شدن ماشین نمیشه وقتی که دیگه ماشین بنزین نداره و حرکت نمیکنه. Si tu n'avais pas oublié le plan de la ville، اگر که تو نقشه شهر رو فراموش نکرده بودی، اینجا دیگه مثلا بقیه جمله رو باید بزنید. ببینید si tu n'avais pas oublié اینجا از plus que parfait براتون استفاده کرده. دقت کنید این جدول رو j'avais travaillé، اینجا tu n'avais pas oublié. فعل صرف فعل avoirتون به علاوه پارتیسیپ پاسه oublié از plus que parfait استفاده کرده. توی این قسمت شما میتونید که چی؟ مثلا از imparfait هم استفاده کنید. Si tu n'avais pas oublié le plan de la ville on serait déjà arrivé، تا الان رسیده بودیم. Si on avait pris des petites routes، اگر که راههای کوتاهی رو برداشته بودیم، یا بهش میگن چی تو فارسی؟ میونبر برداشته بودیم. خب بقیه جمله si vous aviez écouté les informations à la radio، اگر که شما به اخبار رادیو گوش کرده بودید، مثلا حالا چی میشد؟ si j'avais vu la voiture à ma gauche، اگر که ماشین سمت چپم رو دیده بودم. si les enfants n'avaient pas crié pendant tout le voyage، اگر که بچه ها در طول سفر جیر یا داد نزده بودن. خب حالا این جملات رو بنویسید. من براتون می‌نویسم روی تلگرام یا اینستاگرام میذارم، شما هم سعی کنید خودتون حل کنید. میتونید برای من حتما بفرستید و من اگر که سوالی باز داشتید من جوابگوی شما هستم. Numéro 2. Rédiger un petit texte décrivant les conséquences de chacune de ces hypothèses, le plan social, économique et politique. یه متنی برای هر کدوم از این فرضیه‌های اجتماعی، اقتصادی، سیاسی بنویسید. Numéro 1. Que se passera-t-il si l'homme n'a plus besoin de travailler؟ چه اتفاقی خواهد افتاد اگر که آدم دیگه نیازی به کار کردن نداشته باشه؟ Numéro 2. Que se passerait-il si l'homme ne mourait plus؟ چه اتفاقی می افتاد اگر که آدم دیگه نمی مرد؟ Que se passerait-il numéro 3 que se passerait-il passé si l'homme n'avait pas inventé le feu؟ چه اتفاقی می افتاد اگر که آدم آتش رو اختراع نکرده بود؟ پس این متن رو میتونید بنویسید. من اینو دیگه براتون نمی نویسم. اگر که میخواین خودتون بنویسید برای من بفرستید و من تصحیح خواهم کرد. Numéro 3. Complétez le texte avec les pronoms qui conviennent. با ضمایری که درسته این متن رو تکمیل کنید. Une femme a été interviewée. یه خانم با یه خانم مصاحبه شده. Elle raconte او تعریف میکنه. Je n'ai pas aimé l'interview de jeudi soir. من از مصاحبه پنجشنبه شب خوشم نیامد. On avait présenté comme une interview très importante. On me l'avait présenté comme une interview très importante pour ma carrière. اون رو به من به عنوان یک مصاحبه مهم برای شغلم معرفی کرده بودن. Mais les journalistes m'ont demandé peu de choses. اما خبرنگارها ازم تعداد کمی چیز پرسیدن. Au début, ils ne m'ont
pas posé les bonnes questions. اولش ازم سوالات خوبی نکردن. Et quand ils me l'ont posé و وقتی ازم پرسیدنشون je n'avais plus envie d'y répondre و وقتی ازم پرسیدنشون دیگه دلم نمیخواست جواب بدم. De toute façon به هر حال ils ne m'ont posé que 5. در هر صورت فقط ازم 5 تا پرسیدن 5 تا ازم پرسیدن. اینو براتون تکمیل میکنم روی تلگرام و اینستاگرام میذارم. Complète les dialogues avec les deux pronoms qui conviennent. با 2 تا ضمیری که درسته اینو تکمیل کنید. Dis, tu veux bien que j'essaye ton nouvel appareil photo? بگو ببینم. بگو. راضی هستی؟ Tu veux bien؟ راضی هستی که من دوربین عکاسی جدیدت رو امتحان کنم؟ D'accord. Je te le prêterai demain. Je te le prêterai demain. فردا اون رو بهت قرضش میدم. Je te le prêterai demain. Oui. او ببخشید. او est-ce que tu as acheté cette bague؟ کجا این انگشتر رو خریدی؟ C'est mon ami qui me l'a offert. دوستم اون رو به هم هدیه داد. C'est mon ami qui me l'a offert. C'est sa grand-mère qui le lui a donné. مادر بزرگش بهش اونو داده بود. Tu n'as pas envie d'aller au cinéma؟ تو دلت نمیخواد که بری سینما؟ J'allais te le proposer. میخواستم بهت پیشنهادش بکنم. یعنی اتفاقا میخواستم اینو بهت پیشنهاد بکنم. Tu as les clés du chalet؟ تو کلیدای کلبه رو داری؟ Non. Je te les ai donnés hier soir. من دیروز اونها رو بهت دادم. Ah non. Plutôt à Dominique. Je me souviens. Demande-les lui. ازش اونا رو بخوا. Ah non. میگه اونا نه دیشب اونا رو بهت دادم. نه دادمشون به دومینیک یادمه. اونا رو ازش بخوا. Vous savez que je vais me marier avec Antoine. میدونید که من با آنتوان دارم ازدواج میکنم. Non, mais présentez-le nous. نه اما اون رو به ما معرفی کن. Composez les dialogues comme l'exercice 4 et jouez avec votre voisin. کار کلاسیه مثل این تمرین یه مکالمه بسازید و با هم دیگه اون رو بازی کنید. بخش گرامرتون بالاخره تموم شد. میریم سراغ خود درستون و مکالمات دیالوگ های خود درس 8تون. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.